اسرائیل خیلی علاقمند هستند که جزئیات بیشتری از این نظریه آقای ملاشمی رو با خبر بشن. آقای ملاشمی درود بر شما. درود بر شما، درود بر ملت ایران، تسلیت به خانواده های قربانیان و درود به پزشکان، پرستاران و همه آنهایی که در راه نجات جان ملت ایران و ملت های جهان تلاش میکنن. جالبه که از معدود شخصیت هایی که وقتی دارم باشون صحبت میکنیم اینقدر متوجه نکات عاطفی هم هستند و هرگز فراموش نمیکنن. بله، حق با شماست، باید به خانواده ها همه تسلیت گفت و به خصوص از این پزشکان و پرستارانی که اینجور دارن ایثار میکنن قدردانی کرد. خب آقای ملاشمی، اجازه بدید اول از این مقاله اخیر شما شروع بکنیم، اعلام جرم علیه آقای خامنه ای و شرکا. ممکن نکاتی در رابطه با این مقاله بفرمایید؟ بله، ببینید، هر چی که فکر میکنیم، بررسی میکنیم رفتارشون رو در 40 روز گذشته، میبینیم که نه فقط نادان بودن بلکه کاملا مغرض بودن. من قبول میکنم که در روزهای اول یه عده مریض شدن، سرماخوردگی شدید گرفتن، دشواری تنفسی داشتن و اونهایی که در قم بودن نمیدونستن که این چه نوع بیماری هست. قبول دارم یه روز، دو روز، سه روز، گرچه باز این هم دشوار میتونم قبول بکنم به خاطر اینکه در همون روزها در ووهان چین این ویروس کرونا بیداد میکرد. یکی دو روز فرض کنیم که اطلاع نداشتن، ولی روز چهارم پنجم که اطلاع داشتن، اولین کاری که میبایست میکردن و چین میتونست یک نمونه خوب برای شیوه رسیدگی باشه، اینه که زیارتگاه ها رو میبستن و در همون حال شهر قم رو قرنطینه میکردن که دیگه کسی وارد و خارج نشه و ویروس رو محدود میکردن به اونجا، همونطور که چین ویروس رو محدود کرد به ووهان. و این کار رو نکردن، نه فقط نکردن، بلکه آمدن آقای خامنه‌ای فلان حرف رو زدن، آقای روحانی فلان حرف رو زدن، وجود این بیماری رو نه فقط انکار کردن بلکه پنهان نگه داشتند که مردم، مبادا مردم از شرکت در 22 بهمن بترسن و نیان. بعد اون تشییع جنازه نمایشی گسترده و با بودجه چند ده میلیون دلاری رو برای فلانی ترتیب دادن و باز اون هم باعث شیوع هرچه بیشتر کرونا شد. آقای روحانی آمد گفت قرنطینه بی قرنطینه و به مردم اجازه دادن که در روزهای نوروز هر کی میخواست از هر شهری خارج بشه و به هر شهر دیگری وارد بشه. این بود که در مجموع اینا جنایت جنگی مرتکب شدن و به این جرم اینها باید مورد محاکمه قرار بگیرن و مجازات بشن. من هیچ مفهوم دیگری برای جنایت جنگی نمی‌بینم جز چنین رفتاری که از جانب سران حکومت اسلامی ایران بوده. در جد تایید فرمایش شما، خب امروز هم نشریه فارن پالیسی اعلام کرده که در حقیقت این هواپیمایی ماهان بود که این ویروس رو در جهان گستراند. یعنی در ایامی که ووهان چین در قرنطینه بوده، این تنها هواپیمایی بوده که میرفته اونجا و روز 3 تا پرواز داشته و می آورده و تعدادی از این مسافرین رو پخش کردن به دنیا. و من برای اطلاع شما عرض بکنم، ما در جنبش ما هستیم با استخدام یک وکیل بین‌المللی که کارش این هست علیه شرکت ماهان اعلام جرم کردیم و امیدواریم که بتونیم به نتیجه برسیم. ولی فهمیدید و اون چه که عمل کرد جمهوری اسلامی یک جنایت علیه بشریته. بله، مسلمه. و اینها باید ببینید، الان من هر چی فکر میکنم در مورد آینده، میبینم که وضع به قدری ممکنه
وخیم بشه و شدید بشه و اینها آمار واقعی رو پنهان میکنن که ممکنه که 2 میلیون، 3 میلیون، 5 میلیون نفر از ایرانی ها ویروس بگیرن و از این 5 میلیون ممکنه 200,000، 300,000 نفر فوت بکنن. ما ایتالیا رو در برابر چشمانمون داریم، اسپانیا رو داریم. اسرائیل به شدت نگرانه که شمار بیماران و مبتلایان بالا بره و انواع و اقسام اقدامات رو کردن که جلوش رو بگیرن و امیدواریم که موفق بشن. در یک هفته اخیر درصد، یعنی شاخص بالا رفتن شمار مبتلایان و شمار درگذشتگان، سیل نزولی پیدا کرده در اسرائیل. یعنی اقداماتی هست که میشه کرد و نتیجه گرفت و جان مردم رو نجات داد. اونها نه فقط این کار رو نمی کنن، بلکه به انواع و اقسام رفتارها دست می زنن که نتیجهش بالا رفتن شمار قربانیان، بالا رفتن تعداد مبتلایان و به خطر افتادن جان همه افراد ملت ایران هست. بله کاملا صحیح. خب اجازه بدید مطلبی هم بشنویم از اسرائیل و توافق دو شخصیت نخست وزیر و این دولت مشترک در حقیقت. آقای نتانیاهو قبول کرده که 1.5 سال پست نخست وزیر رو ادامه بده. در هیئت دولت از حزب رقیب کسانی داشته باشه و بعد از 1.5 سال خودش بشه معاون نخست وزیر بعدی. این اتفاق رو چجوری ارزیابی میکنید؟ ببینید هنوز من اصلا خوشبین نیستم. امیدوارم که این توافق به انجام برسه و صورت بگیره و عملی بشه، ولی مشکلات بسیار زیادی وجود داره. احساس من به عنوان یک تحلیلگری که نگاه میکنم، این یک برد کامل برای بنیامین نتانیاهو و یک باخت کامل برای بنی گنتس هست. بنی گنتس انسان بسیار شریف، انسان بسیار نجیب و اصیل، رئیس پیشین ستاد کل ارتش اسرائیل، انسان بسیار خوب، ولی فاقد تجربه سیاسی. و آقای نتانیاهو داره او رو میبله، درسته داره قورتش میده. و بالاخره آقای نتانیاهو تونست که حرف خودش رو به کرسی بنشونه. البته من نباید بگم مخالفم یا موافقم و باید تأکید بکنم که در آخرین نظرسنجی که در اسرائیل به عمل آمده، 60% از مردم از عملکردهای هفته های اخیر نتانیاهو، به ویژه آنچه که به ویروس کرونا مربوط میشه، ابراز خوشنودی و رضایت کردن. یعنی آقای نتانیاهو یک بار دیگر نشان داد لیاقت خودش رو، فرماندهی خودش رو، سازماندهی خودش رو، قاطعیت خودش رو و انرژی خودش رو. یک فردی که 70 سالشه و حساب کردم که پریشب ایشون چقدر خوابیده، فکر میکنم 30 دقیقه بوده یا حد اکثر 1 ساعت بوده. یعنی یک وظیفه بسیار بزرگی رو و پر اهمیتی رو به دوش داره، ولی در امور داخل کشور، به آنچه که به سیاست داخلی کشور مربوط میشه، راهی رو میره که از فکر من، خواسته های من، گرایش های من و شمار دیگری از مردم اسرائیل بسیار به دور هست. بله اینجا بحث پایبندی به دموکراسی و به چیز پیش میاد و اینی که لیاقت و توانایی های نتانیاهو که در حقیقت یک جوری داره از این سوراخ های دموکراسی استفاده میکنه و آدمی رو که مأمور تشکیل دولت شده و وادارش میکنه که بیاد و تبعیت کنه از خودش و بگذر از این حقی که بهش قانون داده. و این خیلی جالبه. خب بلی. آقای نتانیاهو، آقای ببخشید، آقای منوشمی، نفت به زیر 15 دلار رسید، 14.99 دلار. چه اتفاقی خواهد افتاد؟ این کشورهای عربی که
به صورت روزمره روی این درآمد نفت حساب کردن با چه مشکل روبرو میشن؟ ببینید، من نسبت به کشورهای نفتخیز و نفتفروش عرب مطلقا نگران نیستم. اینها آنقدر ذخیره های مالی دارن که تا چندین و چند سال دیگه میتونن خودشون رو اداره بکنن. مسئله مدیریته که اونها چطوری بتونن با درآمدی که شما میگید به بشکه 15 دلار رسیده از 69 دلار و 70 دلار و گاهی 100 دلار چطوری میتونن خودشون رو اداره بکنن. ذخیره های مالی بسیار بسیار کلان دارن. آنچه که من رو باعث دل مشغولی من میشه این است که ایران چه میکنه و چه باید بکنه و هر چه که فکر میکنم، حساب میکنم، ارزیابی میکنم، براندازی میکنم، میبینم که ایران وضعش بسیار بسیار وخیم شده و خدای نکرده ممکنه روزی و لحظه بیاد که میلیون ها نفر از مردم ایران نان برای خوردن نداشته باشن و اون موقع به خیابان ها بیان و مانند انقلاب کبیر فرانسه برن اون زندان باستیل رو یا باستی رو ویران بکنن، اسیران رو آزاد بکنن و حکومت رو براندازن. حساب بکنید که آقای ترامپ برای جلوگیری از ورشکستگی کامل کشورش آمده 2000 میلیارد دلار، 2000 میلیارد دلار، نه تومان، دلار بودجه اختصاص داده که به اقتصاد آمریکا کمک بکنن که فرو نپاشه. امشب ما در اسرائیل مطلع شدیم که دولت اسرائیل، کشوری که 9 میلیون نفر جمعیت داره، 20 میلیارد دلار دولت بودجه خاص اختصاص داده که این ورشکستگی اقتصادی رو جلوش رو بگیره. من اگه در مورد اسرائیل میگم 20 میلیارد دلار و ایران جمعیتش 10 برابر اسرائیل هست، ایران میبایستی که 200 میلیارد دلار اختصاص میداد که بتونه اقتصاد کشور را از ورشکستگی کامل بیرون بیاره. من نمیفهمم این آقای خامنه‌ای که در جمعران نشسته کی بهش اطلاع میده، از کجا این دانش و تجربه خودش رو به دست میاره که ادعا میکنه، میگه که سال گذشته ما پیشرفت اقتصادی داشتیم، پیشرفت تولیدی داشتیم و امسال سال جهش تولیدی ما هست. از کجا میخوان این جهش تولیدی رو ایجاد بکنن؟ من میگم که اینها به 200 میلیارد دلار دست کم پول نیاز دارن. بعد آقای روحانی میاد دست تقاضا دراز میکنه به طرف رهبر، براش نامه مینویسه، میگه آقا 1 میلیارد دلار از اون پولی رو که در صندوق توسعه ملی هست، یعنی ذخیره های فروش نفت در گذشته، اینو بده، ما احتیاج داریم هم برای بودجمون هم برای کمک رسانی به مسئله کرونا. ولان 11 روز یا 12 روزه که خامنه‌ای به این نامه و به این درخواست جواب نداده. 5 میلیارد دلار ایران درخواست کرده از صندوق بین المللی پول، جوابش نیامده و به احتمال زیاد این جواب منفی خواهد بود. آقای پومپو گفته اگر حتی صندوق بین المللی موافقت کنه ما وتو خواهیم کرد. کی گفته اینو؟ آقای پومپو، وزیر خارجه. بله بله، دقیقاً ایالات متحده وتو خواهد کرد و میدونیم که دولت آمریکا در صندوق بین المللی دارای بزرگترین نفوذ هست و به علاوه طبق اساسنامه صندوق بین المللی اونها به کشورهای وام میدن که اقتصادشون سالم باشه و این امید باشه که این پول برای شکوفا کردن اقتصادشون مؤثر خواهد افتاد و خواهند تونست که این پول رو برگردونن. و حکومت ایران در شرایط کنونی اصلا امکان بازگرداندن این پول رو نداره. بنابراین نمیدونم چطور اینا میخوان که اقتصاد کشور رو مدیریت بکنن. من
احساس میکنم که یک فروپاشی کامل اقتصادی در راه و رهبر حکومت میگوید که امسال سال جهش تولید خواهد بود، یعنی خودشون رو فریب میدن، به توهم دچار شدن، دروغ میگوین و سعی میکنن با ترفندهای مختلف اون وضعیت ذلتبار خودشون رو پنهان نگه دارن. بله آقای ابن شمیر، حتما در جریان هستید که در طی روزهای گذشته چندین زندان در ایران یکی بعد از دیگری شورش کردند، تعدادی از زندانی ها گریختند. علاوه بر این 100 هزار تا زندانی رو هم خود رژیم میگه ما فعلا بهشون مرخصی دادیم، اینا برن بیرون و تا آخر فروردین هم مرخصیشون رو تمدید کردن. شما میدونید مثلا تونس، انقلاب تونس از یه دستفروش خودش آتش زد و یک انقلاب اونجا اتفاق افتاد. ما در ایران به صورت عجیبی با این شورش زندان ها روبرو هستیم و امروز هم که در خدمتتون هستیم در ایران دو تا زندان دیگه، اهواز و البرز همدان، اونها هم شورش کردن. از طرف دیگه شما به درستی اشاره کردید که ما به زودی در ایران با یک پدیده به نام گرسنگی روبرو خواهیم شد. تردید نکنید مردم، نگاه نکنید تو مغازه ها جنس هست و اینها. ایران اگر این شرایط ادامه پیدا بکنی قشر عظیمی از مردم گرسنه خواهند ماند. این بسته های حمایتی هم که دولت اعلام کرده واقعا اصلا مسخره است، اصلا شوخیه. خب آقای شمی، با توجه به این قضایای شورش زندان ها و این وضعیت اقتصادی مردم، به نظر میاد که یک زمینه های اجتماعی برای یک اتفاق بزرگ داره فراهم میشه. اینجا یک خلأ مدیریتی وجود داره که این شورش ها، این نارضایتی ها به یک شکلی نباشه که اولا بتونه سرکوب بشه، ثانیا به اون نتیجه‌ای که منافع ملی ایران رو تامین بکنه منتهی نشه. شما نظرتون چیه؟ چه باید کرد؟ آیا اپوزیسیون جمهوری اسلامی به وظایف خودش داره عمل میکنه؟ آیا قابلیت این رو داره که این مدیریت این تحول رو به دست بگیره؟ مسلماً تجربه 40 روز اخیر ثابت کرد که اینها بسیار بسیار نادانن، بی تجربه هستن، فاقد مدیریت هستن و بلد نیستن که چیکار بکنن و این وخامت اوضاع رو بسیار بسیار دشوارتر میکنه. کرونا مسئله ساده ای نیست، ویروسی است که ما هنوز نمیشناسیم، نمیدانیم که چگونه عمل میکنه، نمیدونیم که چطوری میشه از بین بردش، واکسنش یا داروش هنوز پیدا نشده. تمام این فیک نیوزی که در برخی شبکه‌های اجتماعی منتشر میشه، اینها رو همه رو باید به دور ریخت و بی‌اعتنا بود و فقط این رو ما میدونیم که یک نفر که ویروس میگیره اگر خودش رو قرنطینه نکنه به 10 نفر دیگه منتقل میکنه، اون 10 نفر به 100 نفر منتقل میکنن، اون 100 نفر به 10,000 نفر منتقل میکنن و خیلی زود میشه تعداد مبتلایان به 1,000,000 و 10,000,000 نفر میرسه. و این فاجعه بار در ایران به خاطر اینکه حکومت نه بلد قرنطینه بکنه و نه مایل قرنطینه بکنه و ذهن مردم رو روشن نکردن، آگاهشون نکردن، این خطرات رو با آگاهیشون نرسوندن. وقتی که رهبر حکومت میگه که خب ما از این بلاها زیاد داشتیم، همه رو پشت سر گذاشتیم، برید دعا بخونید، این یکی هم برطرف میشه، اینا همه هم بی‌اعتمادی در مردم ایجاد میکنه و هم بی‌اعتنایی در مردم. ببینید یک مثال بزنم، در اسرائیل یک گروه مذهبی بسیار بسیار متعصب وجود دارند که یکی از دستورات دولت و وزارت بهداشت برای جلوگیری از شیوع یا جلوگیری از شتاب شیوع این است که کنیساها یعنی نیایشگاه‌های یهودی رو باید تعطیل کرد. هر کس بره تو خونه خودش
نماز بخونه و یک گروه بسیار متعصب مذهبی خیلی کوچیک ولی وجود داره که گفتن نه، رفتن به کنیسا و دعا خوندن و تقاضای رحمت و رفعت از پروردگار کردن، این خودش درد رو درمان میکنه. ما حاضر نیستیم این کار رو انجام بدیم. جلوشون رو گرفتن، رفتن با رهبران روحانیشون صحبت کردن و این کار رو انجام دادن، ولی ما میبینیم که هنوز در قم قرنطینه اعلام نکردن، هنوز در مشهد افرادی میان برای زیارت، از در تهران میگن که جلوی رفت آمد رو میگیرن ولی هنوز ادامه داره و اینها همه باعث شیوع هرچه سریعتر این بیماری میشه. ببینید الان چند روزه که ما از قول وزارت بهداشت در ایران میشنویم که تعداد جانباختگان یه چیزی بین 120 نفر تا خیلی اگر زیاد گزارش بدن میگن 132 نفر بوده. این دروغه، این امکان نداره، امکان نداره که در چنین شرایطی که هیچ گونه اقدامات احتیاطی کافی به عمل نمیاد، امکان نداره که شمار جان باختگان و شمار مبتلایان به ویروس انقدر پایین باشه. این امکان نداره. وقتی که آمار رو از مردم پنهان میکنن، مردم رو به بی‌اعتنایی دچار میکنن و این باعث افزایش بیماری میشه. و در این فرصت ما تقاضا میکنیم، تمنا میکنیم، التماس میکنیم به مردم ایران، بمونید در خونه هاتون تا اونجایی که ممکنه، با دیگران تماس نگیرید، حتی پدر و مادر با پسر و دختر خودشون ملاقات نکنن، از ملاقات با نوه هاشون صرف نظر بکنن، جشنی برگزار نکنن، مهمونی نگیرن، هر چی که ممکنه کمتر افراد کمتری باشن و در خانه بمانن و بیرون نیان تا شاید این زنجیره ابتلا قطع بشه و از تعداد مبتلایان کاسته بشه. این تنها راهش هست که میتونه عملی بشه و این رو نمیکنن در ایران. حسین سلامی و دیگران مرتب میان و ادعا میکنن که بله ما در صحنه هستیم، با ملت ایران هستیم، ابراز همدردی میکنیم، میرن آمریکا رو تحریک میکنن، میگن ما سلاح جدیدی درست کردیم، موشک های کروزی رو تولید کردیم که از با هواپیما میشه شلیک کرد و غیره، و اینها در همون حال هم میترسن که مقررات قرنطینه و من آمد و شد رو بر مردم تحمیل بکنم. میترسن به خاطر اینکه ممکنه مردم شورش بکنن، به پا خیزن، از جان خودشون بگذرن و باعث برانداختن رژیم بشن. همه اینها رو کنار بیپولی و کنار سوء مدیریت حکومت بگذارید و ببینید که چه فاجعه بزرگی در انتظار ملت ایران هست. جناب شهرواجی به اون بخش اپوزیسیون نفرمودین. در مورد اپوزیسیون ببینید، تجربه ثابت کرده که رهبری باید از داخل کشور باشه و اون کسانی که در خارج از ایران نشستن متاسفانه اون امکانات رهبری رو ندارن. حکومت بسیار هوشیار، دستگاه‌های اطلاعاتی و جاسوسیش بسیار گسترده است و هر برنامه که از بیرون ریخته بشه به اطلاعشون میرسه و اونها با وسایل مختلف جلوش رو میگیرن و شوربختانه، و باز در اینجا من خطاب به ملت ایران میگویم، شوربختانه. ببین آقای آرش، مثل فریز شد تصویر. آقای آرش، بله، بیندگان عزیز، همین الان داریم به پیامی یکی از دوستان گذاشتن که سلام، والا ما دو روزه با حد اقل میخوریم، پس انداز نداشتم، بیکار شدم، یه کارگر روزمزد بودم، چیکار کنم، برم دزدی، اهل این حرفا نیستم، خیلی حالم گرفته، نمیدونم چیکار کنم، با 3 تا بچه و 50 سال سن. بله متاسفانه الان در روزهای آینده این مسئله
بیشتر و بیشتر خودش رو نشون خواهد داد. بالاخره تو هر خانه یه مقدار چیز بوده، وسیله بوده یا بالاخره پولی وجود داشته و این دوره به سرعت داره تمام میشه و بعد از اون مصیبت آغاز خواهد شد و این گرسنگی رو هم تا یه اندازه‌ای میشه تحمل کرد و حالا دوستان و بستگان به هم دیگه رسیدگی بکنن. ولی باید دید چه پیش میاد. آیا رشید چیزه دکن؟ بله، ما گفتگو میکنیم با آقای منشمی در اسرائیل و آرزوی اینی که واقعا این شرایط به سرعت بگذره و ملت ایران بتونه از این وضعیت نجات پیدا بکنه. در همین حال تشکر میکنم از ادمین های محترم که ما هستیم، کروش حقیقی، کروش فر، بهداد جادان، سهراب صادقیان، دوستان عزیزی که آقای جاستین، آقای پیمان، آقای صادق تبریزی. یک بار دیدم آرزوی سلامتی داریم برای آزاده ایرانی عزیز، امیدواریم هر چه زودتر ایشون بهبودشون به حالشون بهبود پیدا کنیم و به زندگی و به خانواده بازگردن. چی شد آقای آرش؟ متاسفانه ارتباط ما با اسرائیل قطع شد. اینترنت اسرائیل مشکل داره. خب در همین حال من حالا اجازه بدید بگم آقای در پارت بعدی قبلی برنامه 210 دلار آقای فرشاد بانا 100 دلار 310 دلار از این مبلغ کم کنید لطفا. آقای 3990. بله، ما امیدواریم بتونیم ارتباطمون مجددا با آقای مناشمیر. زهرا میگوید من نهایتا تا یک هفته دیگه میرم مغازه باز کنم. نمیدونم چرا چیز شد. آها، بله، به هر حال امیدوارم در این حال دوستان بتونن به همدیگه کمک بکنن در ایران حد اکثر. و خواهش میکنم بنده که سعی بکنید در منزل بمانید. این روحیه بزمی ملت ایران اینجور موقعا تبدیل به مصیبت میشه و امیدوارم از این رفت و آمدهای غیر ضروری پرهیز کنم. بله جناب امیر، مثل اینترنت مشکل باشه. نمیدونم از کجا قطع شد. اپوزیسیون فرمودید امکاناتشو نداره در خارج و بله. باید از داخل بند. بله، باید که از داخل کشور خودجوش باشه و این به وجود بیاد و رهبری باید یک رهبری قاطع باشه، مفتکر باشه، روانشناسی خیلی خوبی داشته باشه، راهکارهایی رو به ملت پیشنهاد بکنه که امکان اجرای اونها وجود داشته باشه. و باز فراموش نکنیم که دستگاه‌های اطلاعاتی حکومت دستگاه‌های بسیار مقتدری هستن، همه جا ریشه دووندن. و آقای امیر، این دستگاه اطلاعات امنیتی طوری بودن که اسرائیلیا تونستن بدن یه کامیون اسناد از اونجا بردارن بیارن بیرون. یعنی به نظر میاد سالا اینا همچینم چیز نیستن. بله، همین الان خبر رسید که در مریلند فرماندار دستور داده از امشب ساعت 8 همه در خانه بمانن. تنها راه نجات از این هیولا باید تمام دنیا برای 2 هفته در خانه بمانند. سخت است ولی شدنیست. فریمه از فریمه عزیزمون، خیلی ممنونم آقای امیر. بله این از این. اما یه نکته رو شما فرمودید، به نظر من نکته بسیار مهمیه. فرمودید که اپوزیسیون امکانات نداره. این امکانه و این حرف کاملا درسته. اگر خاطرتون باشه در سال 57 خب رهبری اپوزیسیون در خارج از کشور بود، در حقیقت آقای خمینی توی پاریس بود و 2 تا رسانه تا اونجا که من یادمه در ایران شنیده میشد. یکی رادیو اسرائیل بود که به نظر من یک کار ژورنالیستی انجام میداد، فارغ از اینی که کی حق میگه کی حق نمیگه، داشت کار ژورنالیستی انجام میداد و خیلی هم حرفه‌ای که خود از تالی بود. اما یه رادیو بی بی سی هم بود
که به شدت جانبدارانه عمل میکرد و این رو نمیشه منکر شد. خود بی‌بی‌سی هم در تحلیلایی که بعدن داده به همین نتیجه رسیده و گفته که ما در اون دوره برخلاف اصول حرفه‌ای که باید خبر اتفاق میافتاد و بعد ما میومد ازش صحبت کنیم، ما قبل از وقوع خبر دقیقاً رو فهمیم. و خب این یعنی این که تمام پیام‌های آقای خمینی به سرعت در سراسر ایران پخش میشد. الان یک سری رسانه‌هایی به وجود اومدن که حالا چه ما خوشمون بیاد چه بدمون بیاد بیشترین قدرت جذب رو در ایران به دست آوردن، که این رسانه اصلا یه سیاست‌های خاصی رو دنبال میکنن. اونی که مربوط به عربستان، سیاست‌های عربستان رو دنبال میکنه، اونی که انگلیس، انگلیس، اونی هم که آمریکاست، آمریکاست. به نظر نمیرسه ابزار در خدمت اپوزیسیون باشن. این مشکل رو چجوری میشه حل کرد آقای ناشمیر؟ ببینید اگر منظورتون صدای آمریکاست، متعلق به کشور آمریکاست. اگر منظورتون رادیو فرداست، متعلق به کشور آمریکاست. اگر منظورتون بی بی سی، متعلق به دولت بریتانیاست. اگر دویچه وله هست، متعلق به آلمان. اگر ار اف ای هست، متعلق به دولت فرانسه است. و اگر شبکه ایران اینترنشنال پولش رو عربستان سعودی میده و غیره و غیره. کل این کشورهایی که من ازشون نام بردم و عمدن نام بردم، همشون خواهان برافتادن حکومت کنونی در ایران هستن، همشون تشنه خبر هستن. بنابراین اگر رهبرانی باشند که بتونن با ابتکار به همه این رسانه‌ها رخنه بکنن و اونها رو تشویق بکنن که باشون مصاحبه بکنن، اون موقع ما این هدفی رو که شما بهش اشاره کردین، یعنی ایجاد یک رهبری در خارج از ایران، خواهیم رسید. من ببخشید معذرت میخوام، زبانم لال، ولی میخوام یه مقایسه بکنم. ببینید یک فرد ناشناختهی به اسم خمینی میره در نوفلوشاتو در هومه پاریس، میشینه اونجا و با ابتکار و قدرت و برخورداری از همیاری گروهی ایرانیانی که خودشون رو روشنفکر میخوندن، موفق میشه که به یک ستاره مشهور خبری و سینمایی مبدل بشه و روزنامه نگاران صف میکشیدن در خونش و همه باش مصاحبه میکردن و همونطور که گفتیم بی بی سی هم مرتب پیامهاش رو پخش میکرد. یعنی خمینی از ناشناخته بودن خودش رو کرد به یک ستاره خبری دنیا. باید یک چنین کاری رو دیگران هم بکنن و بهتون اطمینان میدم که اگر حرف اون فرد یا رهبر مؤثر باشه و در ایران تاثیرگذار باشه، تمام این شبکه‌هایی که ازشون نام بردم، اینها میکروفونشون رو در اختیار او خواهند گذاشت. یه فاکتور رو فراموش کردید، ثروت آقای خمینی. آقای خمینی 15 سال از مردم خمس و زکات میگرفت. آقای خمینی این امکان رو داشت که همون موقع ما 200,000 دلار فقط به حوزه علمیه قم میداد. یعنی ما 1,500,000 تومان معادل 200,000 دلار. کی الان همچین امکاناتی داره؟ آقای همایون، چند نفر ایرانی برون مرزی ما داریم؟ هر حق با شما. ماهی 1 دلار، نه بیشتر، ماهی 1 دلار. زبانم لال شد، زبانم لال شد. ماهی 1 دلار. بله، همون صندوق ملی که شما فرمودید اون دفعه دو هفته پیش. بله بله، کاملا. یعنی به عبارت دیگه آقای بناشمی میگه اگر ایرانیان خارج از کشور اراده کنن میتوانن، همچون اراده ای وجود نداره. من تصور میکنم که اگر این اراده وجود داشته باشه و همت بکنن، این بزرگترین محرک و مشوق ملت ایران برای به پا خیزی خواهد بود.
بسیار بسیار ملت ایران رو تشویق خواهد کرد، ولی بیانیه دادن کافی نیست. یک ببینید، من معذرت میخوام، من یه تحلیلگرم، یه فرد سیاسی نیستم و نمیخوام که راهکار به دیگران نشان بدم، ولی یک نوع فعالیت های سیاسی برون مرزی هست که خیلی نیاز به پول نداره. اگر شما تقاضای ملاقات با نخست وزیر یک کشور رو بکنید، بگه خواهد گفت ببخشید من وقت ندارم، وقت نداره با وزیر خارجش، وقت نداره با وزیر کشورش، وقت نداره با معاون وزارت امنیت ملیش، میشه رفت. باز من دالای لاما رو مثال میزنم، دالای لاما با یک لا قبا بلند شد رفت با تمام رهبران دنیا دیدار کرد، گفت آقایون من تبت رو میخوام، من کشور خودم رو میخوام، من ملت خودم رو میخوام، و تلاش کرد که رهبران دنیا رو موافق بکنه خواسته خودش. البته نتیجه بخش نبود، به خاطر اینکه یک قدرتی به اسم چین بر تبت مسلط شده و نمیخواد اونجا رو پس بده. ولی این فعالیت دالای لاما میتونه برای من یک نمونه باشه. منتظر نشم که دیگران بیان از من دعوت بکنن بگن شما شخصیت بسیار مهمی هستید، تشریف بیارید، ما میخواییم با شما مشورت کنیم. که هیچ کس نیامد به خمینی بگه شما شخصیت مهمی هستید، ما میخواییم با تون مشورت کنیم. ولی خمینی با شیادی، با مهارت، با ترفند تونست وضعی رو به وجود بیاره که همه دنیا بهش اهمیت بگذارن، و باید یک چنین وضعی رو به وجود آورد. چطوری میشه به وجود آورد؟ من کمتر از اون هستم که بخوام راهنمایی یا توصیه بکنم، و عرض کردم که من فرد سیاسی نیستم و این از حیطه امور تحلیلگری من خارج. البته کاملا درست میگید شما، کاملا من نقل رو به شما میدم و نظرتون کاملا درسته، کما اینکه ما در این تلویزیون با دست خالی بدون هیچ حمایتی از هیچ دولتی، بالاخره شما بهتر از من میدونید تلویزیونی رو با حداقل امکانات 40,000-50,000 دلار در ماه، اصلا پولی نیست برای تلویزیون، بله، این تلویزیون رو سر پا نگه داشتیم و خب خود شما متوجه هستید که چه پایگاهی الان تونسته پیدا کنه. تونستیم علیه ماهان وکیل بگیریم، شکایت بکنیم، تونستیم یه ستاد پاسخ به پرسش‌های مربوط به کرونا درست بکنیم. ببینید الان شما دو تا نمونه رو ذکر میکنید که این دو نمونه رو کسانی که میخواهن به مقام رهبری برسن و واقعا شایستگیش رو دارن میتونن انجام بدن. بنابراین اعلامیه دادن کافی نیست، باید عمل کرد، باید راه های رو پیدا کرد، راه رو باید پیدا کرد و از اون راه وارد شد. باز من برمیگردم به حرفی که همیشه زدم، اگر فرض کنیم که 5 میلیون نفر ایرانی در خارج از وطن هستن، اینها 5 میلیون فعال و تلاشگر در کشورهای خودشون محل سکونتشون باید باشن و راه های رو پیدا بکنن که بر افکار عمومی اون کشورها، بر روش و سیاست دولت‌هایی که در اونجا زندگی میکنن تأثیر گذار باشن، فعال باشن، متحد باشن، همدیگر رو دوست داشته باشن، از هم بد نگن و دست اتحاد بدن. اگر این حاصل بشه و رهبری خارج از ایران به وجود بیاد، این یک تشویق و محرک بسیار خوبی خواهد بود برای ملت ایران در داخل کشور، یک دلگرمی و یک پشتیبانی بسیار مهمی که میتونه سرنوشت ساز باشه. امیدوارم که این بخش رو بینندگان ما و مردم بشن، نه من کنم جمهوری اسلامی سه ماه بتونه در اون بیاره. بله خیلی مایل بودم که اگر
تعلیم‌های از این نوع می‌نویسن اراده وجود داره. ببخشید صدای شما قطع شد. عرض کردم که خیلی علاقه داشتم که یا الان یا در مصاحبه بعدی تلفن ها رو باز کنید و پرسش های افراد رو بشنویم و اگر مسئله هست که بتونیم روش بحث بکنیم با کمال میل من پاسخگو خواهم بود. من صدای شما رو بسیار مبهم میشنم. الان بهتر شد؟ بله. خب ما حتما هفته آینده این کارو خواهیم کرد. اینو شمیر یک ساعت قبلا هم اعلام میکنیم، مردم یک ساعت با آقای مناشمی بتونن حرفاشون رو بزنن، سوالاتشون رو فقط بله با یک تذکر خیلی خیلی مهم و اون این که پرسش بکنن و نه اظهار عقیده و پرسششون کوتاه باشه، بین 30 ثانیه تا یک دقیقه. حتما آقای مناشمی، ما جهان بعد از کرونا چه شکلی خواهد بود؟ ببینید همونطور که ما هنوز نمیدونیم کرونا یعنی چه، نمیتونیم پیشبینی بکنیم که فردای روز چه خواهد شد. من دو نوع پیام هایی رو در شبکه های اجتماعی میبینم که یکیش میگوید که بله کرونا توطئه دولت چین بود و انواع و اقسام استدلال ها رو میارن، و یه نوع دیگرش هم حکومت ایرانه که میگوید که ارتش آمریکا بود که کرونا رو به وجود آورد و حتی ادعا میکنن که یه کرونای مخصوصی رو میخواستن برای ایران به وجود بیارن. ولی هنوز هم با اینکه ما نمیدونیم، یعنی ابهامات بسیار بسیار زیاده، چند تا نتیجه گیری میشه کرد و اون این است که دنیا عوض شده، روابط بین ملت ها و کشورها باید تغییر بکنه، به اقتصاد چین زیان سنگینی وارد آمده، به اقتصاد ایالات متحده صدمه بسیار بزرگی رسیده، تمام کشورهای دیگر هم هزینه های بسیار داشتن و مدتی طول خواهد کشید که به اینها بتونن بر این مشکل فائق بشن. اولین نتیجه که من دلم میخواست بگیرم این است که بیایید ای ملت‌های دنیا، ای رهبران جهان، از تمام نزاع‌ها دست بردارید. اینکه رهبر فلان کشور میخواهد که بر کشور همسایه مسلط بشه و یک همسایه دوری رو نابود بکنه و مرتب جنگ افزار درست میکنه، دست بردارن، کافیه دیگه. برن همکاری و همیاری رو بجوین. ببینید الان حکومت ایران که ادعا میکنه که انواع و اقسام موشک ها رو ساخته و سلاح های جنگی رو ساخته و در ظرف 5 دقیقه و با یک بمب میتونه اسرائیل رو نابود بکنه، با یک فوت میتونه آمریکا رو از عراق بیرون بکنه و غیره و غیره. ببینید که چطوری دست گدایی به سوی ملت‌های دیگر جهان، به سوی صندوق بین المللی پول دراز کرده، ژاپن بهش کمک مالی میکنه، کشورهای اروپایی یک مقداری رو میدن، روسیه میگه ما حاضریم یک نوع تجهیزاتی رو برای شما بفرستیم. این چه نتیجه گیری میشه کرد؟ این است که دنیا یکی، ملت‌ها به هم نیاز دارن و به جای اینکه با هم بجنگن باید دست اتحاد بدن. این یکی نتیجه. نتیجه دوم این است که تمام کشورها فقیرتر خواهند شد، تولید پایین خواهد آمد، ولی اگر سیاست‌های درستی باشه، اگر همکاری باشه، در ظرف 2-3 سال آینده میتونن همه کشورها دوباره شکوفا بشن.
مسئله در این است که ما هنوز نمیدونیم کرونا یعنی چه. نگرانی هست که این ممکنه تا تابستان، تا اواسط تابستان ادامه پیدا بکنه و احتمال داره که از پاییز به بعد برگرده. و به چه صورت برخواهد گشت؟ آیا همین کرونایی خواهد بود که ما میشناسیم یا دگردیسی خواهد شد و نوع دیگری کرونا خواهد آمد؟ اینا پرسش هایی هست که ما نمیدونیم و نمیتونیم بگیم که چه خواهد شد. ولی دست کم ملت های دنیا، رهبران دنیا باید یاد بگیرن که ما همه یک سرزمین هستیم، یک جامعه هستیم، باید همه به هم کمک بکنن، باید همه به هم مهر بورزن، همکاری بکنن و با هم بتونن یک دشمن ناشناخته و بسیار خطرناک رو از پای در بیارن. بسیار سپاسگزارم آقای نوشنبی عزیز، مثل همیشه استفاده کردیم. تا گفتگوی بعدی به شما بدرود میگم، گفتگوی مستقیم با مردم در داخل ایران. سپاسگزارم از شما. سپاس. شنوندگان عزیز، برای همونجور که شنیدید، هفته آینده ما تلفن ها رو باز خواهیم کرد و علاقمندان آقای امیر از ایران میتونن مطالبشون رو مستقیما با ایشون در میان بگذارن. ورشکستگی عمومی در پیش است، احتمال کاهش 20 تا 30 میلیارد دلاری در تولید ناخالص ملی ایران. سخنگوی وزارت خارجه امریکا خطاب به مقامات ایران، از دروغگویی و دزدی دست برداریم. در زندان سپیدار اهواز زندانیان شورش کردند و تعداد اونها زندان شده. آقای شهریان نماینده اصلاح‌طلب مجلس شورای اسلام برای کرونا به جای استفاده از صندوق توسعه ملی میتوان از انبار ستاد اجرایی فرمان امام و بنیاد مستضعفان یعنی انبار بیامه ای استفاده کرد. ترامپ در این پاسخ امریکایی به مبارزه با کرونا از میلیاردها مانع کنید، ایالت مریلند امریکا رسما قرنطینه شد. خب بینندگان عزیز، خیلی سپاسگزارم از همه شما که با ما بودید. از دوستان عزیز یک بار دیگه فریدای عزیز تشکر میکنم، از روحام نیلی، صادق تبریزی، بهمن رفیمای عزیز و از نیهای محترم کارگردان این میبارم که امشب و فردا دوستان اقدام بکنن برای این که این 3,990 دلار هم تأمین بشه. از همه دوستانی که در این ساعت با ما بودن ممنون هستم و به امید آرزوی روزهایی بدون دغدغه، بدون ترس، بدون وحشت برای همه هموطنانمون و برای کل جامعه بشری در سراسر دنیا. تلفن 818-882-8300 با شما خواهد بود. اگر مایل هستید که در این همیاری آخر ما شرکت کنید. روز روزگار و شما خوش. Thank you.